صبح بخیر. ساعت 5:42 است. از ساعت 5 بیدارم، دارم همینجور تو جام وول میخورم. دیگه تصمیم گرفتم پاشم، نمیدونم چرا انقدر زود پاشدم. من همیشه ساعت 6:40 ساعتم گذاشتم، دیگه مثلا 7 از تختم میام بیرون. نمیدونم داستان چیه، اصلا خوابم نمیبرد. باورتون نمیشه ولی سرد شده، یعنی الان کولر روشن نیست. اولین بار بدون کولر خوابیدم، بعد صبح پاشدم یخ بود. پای اینجاست. anyway پاشیم دیگه، پاشیم روزو شروع کنیم دیگه، قرار نیست بخوابم. خوبیه تنها زندگی کردن اینه که صبح هر چقدر دلم بخواد میتونم بلند باشم. یادم همخونه ای داشتم و با بدبختی باید تو اتاقم میشستم، حتی گوشی میذاشتم. الان هر که دلم بخواد میکنم. It's great. anyway هوا که روشن شه میخوام برم بدوم. ماشین چجوری داره رد میشه؟ ساعت 5 صبح. الان فکر کنم کلاسامو چک کنم، چون که دیروز اصلا این کارو نکردم به خاطر اینکه یه جورایی منتال بریک داون داشتم دیروز سر اینکه دانشگاه داره شروع میشه و قرار دهنم سرویس شه، چون که 5 تا کلاس دارم برمیدارم. نمیدونم واحدای ایران چجوریه ولی 5 تا کلاس ماکسیمومه، یعنی دهنم سرویسه. احتمال داره که یه کلاسو بندازم. yes. حالا به اونجا نرسیدیم ولی یه چند تا اینتروداکشن گذاشتن استادا قبل از اینکه کلاس شروع شه، واسه همین میرم گوش بدم و ببینم اصلا اسکیجولم کیه. چرا یاروه بهم امروز ایمیل داد که فرد امروز کلاس شروع میشه؟ داداش نو، امروز ششمه، هفتم کلاس شروع میشه. الان داشتم به این کلاس گوش میدادم که یکی از کلاسام راجع به هلث اند فیتنسه، که خیلی هیجان زدم. حالا همه کامیونا دارن از اینجا رد میشن. همونجوری که میدونین من عاشق هلث اند فیتنسم، واسه همه این که این کلاسو برداشتم خیلی خوشحالم. 20 دقیقه گوش دادم و دیگه نمیتونم. عادت ندارم سر یک کلاس بخوام یک ساعت و نیم بشینم گوش بدم. anyway بقیهشو بعدن گوش میدم. میدونین چیه؟ من هر روز فقط یک کلاس دارم، یعنی تو هفته هر روز کلاس دارم به جز پنجشنبه ها. یه روز تو هفته دو تا کلاس دارم، یکیش ساعت 8:30 صبح تا ساعت 11:30، یکیش ساعت 6:30 بعد از ظهر تا ساعت 9:30 شب. خلاصه که خیلی ناراحت بودم که قرار دوبار برم دانشگاه تو روز، ولی الان فهمیدم که کلاس اولم آنلاینه. خیلی خوشحالم، هیچ کدوم از کلاس های دیگه هم آنلاین نیست، همه حضوریه. کلاس دومم ولی متاسفانه این پرسنه که ساعت 6:30 شبه، سارا ساعت 9 میخوابه و تا ساعت 9:30 کلاس باشم. نمیدونم چجوری قرار این کار بکنم، مخصوصا چند ما دیگه که سرد میشه هوا، ولی خب چیکار میشه کرد. anyway فکر کنم برم الان بدوم. مشکلی اینه که به هم میتینگ دادن ساعت 8:30 صبح امروز. من میخوام برم بدوم، امروز کلاس ها قرار نیست شروع بشه. فکر نکنم کلاس داشته باشیم، فکر کنم استاد فقط میتینگ ها رو گذاشته واسه هفته های دیگه. شاید هم کلاس داریم و من نمیدونم. بریم بدویم بابا، بریم بدویم. سرده هوا، باورتون میشه سرده. یعنی کلاس شروع شد هوا اینجوری بود که اوکی دیگه وقت دانشگاه است، بذار هوا رو یخ کنیم. آوتفیت هم میبینیم آماده دویدنم قشنگ. ساعت 8:20 است. بعد از یکی از همکلاسیام تکست گرفتم که کلاس امروز شروع میشه. من نمیفهمم یارو چرا امروز کلاس شروع کرده، فردا کلاس شروع میشه. حالا وای میستم ببینم کلاس دارم یا نه. قشنگ آماده بودم از خونه برم بیرون. من اینجا نشستم منتظر کلاس. اگه کلاس تو ساعت 8:40 شروع شد که شروع شد، اگه نشد من پا میشم میرم بیرون. 10 نفر سر کلاسن. I had a question. Don't classes start from tomorrow? Oh, do they? Yeah, it's from 7th of September. Okay. Yeah, I was going to ask that as well. Let me double check. So today is OCAD U orientation and tomorrow is the first day of classes. Okay, fine. I guess we don't have class today. Have a lovely orientation. Okay, thanks so much. See you. No problem. Thank you for stopping in though. Have a lovely week. Have a good first week. We'll see you on Tuesday. Bye.
عجب موخیه. اوکی. الکی وقتمو تلف دادم. استاد فکر کرد امروز کلاس شروع میشه ولی از فردا شروع میشه. واسه همین کلاسو هفته دیگه دارم. Let's go run man. Let's go run. فکر کنم دارم شین سپلینت میگیرم، واسه همین دارم با موزه یخ زدم ازش جلوگیری میکنم. وقتی زیاد میدوی همین میشه، وقتی هم که بدنت عادت نداره زیاد بدوی شین سپلینت میگیری. قبلا گرفتم ایتس اوکی، یه زد درد بخوری اوکی میشی، یه ذره طول میکشه ولی میخوام جلوگیری کنم که بدتر نشه بتونم بدوم، وگرنه همینجوری بدتر و بدتر میشه. موزه یخ زده بهترین چیزی که میتونستم پیدا کنم. anyway من که رفته بودم بدوم، همه دانشجوهای رایرسون داشتن رد می شدن، داشتن می رفتن سر کلاس هاشون و من رفتم دویدم و می رفتن سر کلاس. سارا آفه، اونا یه روز کلاسشون رو زودتر از ما شروع کردن واسه همه اونا رفتن دانشگاه. سارا بیکاره. البته حالا با بخندم چون فردا دقیقا شرایط هم همین میشه. anyway دوم خوب بود. امروز 5 کیلومتر 20 دقیقه رفتم و 32 دقیقه بود. خیلی خوب بود، البته خیلی سخت بود. این اولین باری بود که 5 کیلومتر بیشتر رفتم. 2 دقیقه راه رفتم تو اون 32 دقیقه، یعنی نیم ساعت دویدم. فیلمم نگرفتم وقتی داشتم میدویدم به خاطر اینکه نمیخواستم فوکسم از روی ران بیاد بیرون، دویدم بیاد بیرون تمرکزم، واسه همین فیلم نگرفتم. ام سوری، ولی خیلی ویوم خیلی خفنه هر دفعه. دفعه دیگه فیلم میگیرم. یعنی من عاشق لونام، لونا رو خیلی دوست دارم ولی گربه داشتم و کلن حیوان خونگی داشتن خیلی گرونه. الان زنگ زدم که واسه لونا یه دونه اپوینتمنت بوک کنم به خاطر اینکه از لندن اومدیم کلینیکش رو باید عوض کنیم. پولای سارا واسه لونا میره، واسه غذا میره، همین. anyway یه ساعت داشتم اپوینتمنت بوک میکردم، بعدش زنگ زدم به روانپزشکی که میخوام اینجا بگیرم به خاطر اینکه داروام داره تموم میشه و من هنوز روانپزشک ندارم و به زودی قرصام تموم میشه. and it's not a good time for anyone, not me، نه من نه آدمای دورم. سو یه ذره استرسم داره همینجوری زیاد میشه. هی 600 بار زنگ زدم. هر دفعه زنگ میزنی فامیلی تو میخوان. به خود من عاشق فامیلیم بودم تو ایران، که حقیقت میگی اصلا عالی راحت، اصلا نمیخواد نه توضیح بدی نه چیزی. اینجا حالا باید یه سب بگی H A G نه C or P، بعد اصلا دیگه واقعا اصلا داشت خورد میشد. بعد از 600 ساعت بهم گفتش که هفته دیگه زنگ بزن. دلم واسه این چیزای ایران تنگ شده. چی مثلا؟ اینکه دکتر هم موقع بخوای میتونی بری و دکتر در دسترسه. اینجا خدا نکنه مریض بشی، اگه مثلا امرجنسی باشه که 4-5 ساعت باید توی بیمارستان وایسی تا بهت نوبت بدن، یا مثل من که الان درگیر داروهامم که نمیتونم داروهام بگیرم، الان دقیقا 1 ماه درگیرشم. anyway اینا رو کردم، حداقل گفتم یه ذره استرسم کم شه. زنگامو زدم، وقت لونا رو واسه هفته دیگه گرفتم. الان وقتشه که به اون لکچر مزخرف گوش بدم. باید عادت کنم برگشتم به درسو. امروز روز خوبیه که درس گوش بدم. also این لامپی که گرفته بودم اصلا روشن نمیشه، نمیدونم داستانش چیه، خراب شده. واسه همین میرم این لامپش رو عوض کنم. اول لامپش رو عوض میکنم ببینم درست میشه یا نه. اگه درست نشود مجبورم برم یه دونه کلن چیز دیگه بخرم. چی میگن؟ البته از آیکیا گرون نیست واقعا، ولی خب رو مخه چون تازه خریده بودمش. میرم لامپ بخرم، برمیگردم. کار کرد کار کرد، نکرد میرم لامپ جدید میخرم. یعنی لامپ نه، چراغ جدید میخرم. نمیدونین چقدر سخت بود یه لایت بالب پیدا کنم، انقدر که آیکیا شلوغ بود به خاطر اینکه همه بچه ها دارن دانشگاه. بعدش هم این که ساعت بعدی رفتم، ترافیک وحشتناک، بوغ بوغ،
خلاصه که میخواستم برم خرید خونه، چون که تخم مرغ و شیر ندارم، ولی اینجوری بودم که it's okay، یه چیز دیگه میخورم. برای اصلا نمیدونین، یه دونه سردرد وحشتناک گرفتم، باید یه قرص بخورم، ولی سردرد وحشتناک. دیروزم پا شدم مثلا طرفای ساعت 3 صبح از سردرد پا شدم. من تا حالا هم چه اتفاقی واسم نیفتاده، باور نمیشه. از سردرد پا شدم رفتم تو آینه، مثلا رفتم دادم دستشویی، دیدم چشام اینجاش سیاه شده، چشم خود چشم قرمز. اصلا نمیدونم داستان چی بود. گفتم حالا بذار صبح شه چک میکنم، نصف خواب بودم، پا شدم اوکی بود چشم، ولی الان انقدر سرم درد میکنه که به نور حساسم. نمیدونم، یکی منو دایگنوز کنه تو کامنت ها بگه چمه. اگه میگرن باشه، میگرن ارسیه، امیدوارم ارسی نباشه، نمیدونم، حوصله ندارم سرچ کنم، یکی به من بگه، فقط امیدوارم میگرن نباشه. ولی دارم دیوونه میشم به اون صدا و نور اصلا. بذارم باز کنم انشالله این کار کنه، چون چه کار کنه چه نکنه، من امروز دیگه بیرون نمیرم. نمیدونی چه خبر بود، واسه همین نتونستم فیلم بگیرم. ای دهنت سرویس، از لامپ نیست. بذار به یه جا دیگه وصلش کنم، شاید از این نیست، از شاید از اینجا. واو اوکی، نمیخواست لامپ بخرم. چرا به این فکر نکردم اون زمان؟ اوکی حالا کار میکنه. اوکی دو تا لامپ دارم واسه وقتی که این خراب شد. اوکی ایتس فاین، ایتس فاین. یی به این ور خانم لونا. آره به این ور واسه کردم، اینم نگه میدارم واسه روز مبادا. نمیدونم البته این کار میکنه، بذارم امتحان کنم. بله کار میکنه. اینقدر همین یه کلاس یه گوش دادم خستم کرد، قشنگ اینجوری هم که دیگه حوصله ندارم کاری کنم. بذارم کارهای روزم رو چیکار انجام ندادم. پت کلینیک زنگ زدم، روان پزشک زنگ زدم، لامپ، درس خوندم، لکچرم گوش دادم، فقط میخواستم برم آیدی مو عوض کنم که این کار نکردم، که ایشالله یه روز دیگه ایتس اوکی. همه کار رو انجام دادم به جز اون پکیجام هم گرفتم، یه دونه یوگا مت گرفتم که بتونم استرچ بدم، شاید امو استرچ بدم شاید. و فردا سه هشت کله سهر کلاس دارم دیگه، آنلاین تموم شد. خیلی دوران قشنگی بود دانشگاه آنلاین، خیلی هم اصلا ناراحت بودم، ولی به شخص من خیلی خوشحال بودم. فردا میریم ببینیم چه خبره. چرا کلاس های هشت و نیمه کله سهر برداشتم واقعا نمیدونم، ولی حداقل خوبیش اینه که میخونی تموم میشه، روزت بقیهش مال توه. ساعت 7:30 دیگه روز من تموم شد. روز من اصولا 7:30 اینا تموم میشه، بقیه روز دیگه استراحت میکنم. البته این آخرین روز تابستون بود و تابستون هم اصولا اینجوری میگذره. از فردا که دانشگاه شروع میشه ببینیم چی میشه، حتما روز اول دانشگاه رو واسه تون فیلم میگیرم تا اونجایی که بتونم. نمیدونم، خیلی استرس دارم واسه دانشگاه، نمیدونم چرا. سال سومم مثلا دیگه تا الان باید عادت کرده باشم، ولی فکر میکنم بیشتر به خاطر اینکه حضوریه کلاس ها، به جز یه کلاس هم که حضوری نیست، بقیه کلاس هم همه حضوریه. ببینیم چی میشه دیگه، شاید هم خوشم بیاد ولی احتمالش کمه. امیدوارم که خوب پیش بره، دعا کنین. این ولوگو که داریم میبینین، من دقیقا دانشگاه روز اولمو گذروندم، so hopefully خوب گذشته. تابستون خیلی قشنگی بود، خوشحالم که تایم واسه خودم خیلی زیاد گذاشتم، واقعا یاد گرفتم که از خودم مواظبت کنم و پرایورتی اولم این تابستون خودم بود. خیلی خوشحالم که بالاخره بعد از سالها مدتها هیچ کاری نکردم و خیلی احتیاج داشتم بهش. anyway guys، اگه این ولوگ رو دوست داشتین حتما تو کامنت بهم بگین. مرسی که تا اینجای ولوگ با هم بودین. پس فردا با ولوگ دانشگاه میبینمتون. Bye!